درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. در خدمت داوود اردلانی گرامی هستم و ادامه میدیم با هم برنامه رو. ما هفته گذشته رسیدیم به موضوع کار کردن با هنرمندان و تجربه که به خصوص با آقای داریوش داشتن و میریم پیش آقای داوود اردلانی گرامی تا ادامه بدیم بحث هفته گذشته رو. داوود جان درود بر شما. درود افشین جان، باز هم سپاسگزار از اینکه این رخصت رو من دادی که باد باشم. درود به تو و درود به بینندگان و شنوندگان که دارن صدای ما دوتا رو با هم دیگه میشنن و در میهن ما، چه خارج از میهن چه در میهن هستن. سپاسگزار. سپاس از اینکه دعوت برنامه رو پذیرفتی. میریم سر بحثمون راجع به موضوع لس آنجلس رو تا یه حدودی گفتی که داستان چه خبر بود و چه جوری بود و رسیدیم به ماجرای به اینکه با داریوش تجربه کاری چه جوری بود. ولی قبل از اون می‌خواستم ازت بپرسم اصلا با خوانندگان غیر ایرانی هم کار کردی، با هنرمندان غیر ایرانی؟ جان بله، گمان کنم تو برنامه یکم بود که نخست بود که زلزله رو در موردش چند تا تصویر گذاشتی. با گروه کرادت هاوس، تیم فین که خواننده‌شون بود و در دنیا همه میشناسن گروه کرادت هاوس، و جنی ماریس که تو آهنگ زلزله با من کار کرده بودن. بعد ناتاشا اطلس که یکی از خواننده‌های بسیار معروف بین المللی مصر هستش، با اون اجرا داشتم در استرالیا. از من خواستم باشون سازای کوبه‌ای بزنم. و همینطور یزمین لیوی که تقریبا مثل داریوش سرزمین اسرائیل هستش و اومده بود در استرالیا در اپرا هاوس که به من تلفن کردم و از من خواستن که باشون همکاری کنم و کمونچه باشون می‌زدم. بعد کسای دیگه هم بودن که همینطوری خیلی کوچیک بوده، اما اینا کسایی هستن که نامدار هستن. سپاس. پس بریم به سراغ جناب آقای داریوش اقبالی که شما باشون یک آلبوم موفقی کار کردین که خودتون هم خیلی راضی بودین از این کار. چه کم داریم من و تو از درخت و سنگ بی مغز زمینه دوست. بنگر بنگر زمین هم پوست می اندازد امروز. پلاس کهنه اندیشه را دور باید انداخت. هرچه بود تاریک و طولانی. چطور بود کار؟ گفتین در برنامه گذاشته که یه ذره سخت بود روش کار کردن، چون آدم حساسی است و میخوام حالا ادامه بدیم، یه ذره بازتر کنیم قضیه رو و ببینیم که چطور بود کلا تجربه کاری با ایشون و کار رو یه بار دیگه معرفی کنیم. سخت که من گفتم به خاطر اینکه من میتونیم هم منفی درش نگاه کنیم هم مثبت. سختی که به عنوان چالشگری هستش، چرا که آگاه هستش از کاری که داره انجام میده. امکان داره یک آهنگ 1 سال طول بکشه داریوش این آهنگ رو بخونه، 100 بار بره تو استودیو بیاد و بگه هنوز راضی نیستم از اونی که میخوام اجرا کنم و راضی نیستم.
سخت از این نظری که در مورد چکامه و ترانه خیلی حساسیت داره. اونایی که اومده بودن در تلویزیون جیغ و داد میکردن و یکی از این گروه‌های اپوزیسیونی شنیدم گفتش که من که تا جایی که میدونم ایشون سوادی به اون صورت ندارن و یه خانم دیگه هم بود که ایشون میرن در داخل زندگی آدمای دیگه حالا دخالت میکنن پیدا میکنن چی به چیه، بعد برمیگردن میان نظرشون رو میدن. اینی که ایشون هم گفتم من چیزی پیدا نکردم که ایشون مدرکی داشته باشن. بعد برای اونایی که نمیدونن آگاه از این بشن که داریوش ادبیات خونده و در رشته ادبیات تحصیل کرده و به همین دلیل هستش که نزدیک 1000 ترانه و چکامه نه تنها کار خودش بلکه از مولانا، سعدی، حافظ، فردوسی حفظه. و برای من خیلی جالب بود که میگفتم داریوش چطوری اینا رو تو میتونی تو مغزت جا بدی؟ من کارهایی که خودم نوشتم یک دونش یادم نیست. رایز گفتش که همینه دیگه، فرق من تو این هستش، اینی که من بیشتر با ملودی تو مغزم بیشتر میمونه و دقیقا میدونم کی به چیه چه چیزایی میگه. کار کردن با داریوش گفتم لذت بخشه به خاطر اینکه میدونی با کسی داری کار میکنی که آگاهه، میدونه داره کجا میره، نه مثل اون خانمی که 40 سال 50 سال داره میخونه. من ازش میپرسم که خب اینا این که میخوایی که من برات بنویسم و آرایش سازها رو انجام بدم براش، در چه گامی خوبه؟ جواب ایشون به من اینه که همون گامی که تو CD شنیدی. میگم خانم شما 40 سال داری میخونی هنوز نمیدونی آهنگی که خوندی در چه گامی هستش؟ میگن همونی که تو CDه. اما این که 99% اینا آوازخوان شدن بدون اینکه در این فرا بگیرن چیزی رو از نظر خوانندگی یا آموزگار داشته باشن و هنوز هم که هنوزه ندارن. مایکل جکسون زمانی پیش از اینکه بمیره یه فیلم کوتاهی ازش دیدم و این بود که هنوزم که هنوز بود ایشون آموزگار داشت برای تکنیک صداش و هفته 2 روز 3 روز میرفت. 99% آوازخوانان ایران، خواننده های ایران تو پاپ میوزیک رو دارم میگم، نه آموزگار دارن، نه خودشون که الان دیگه این همه تکنولوژی هستش تو یوتیوب میتونه به یاد بگیرید دنبالش نیستن. برای من خیلی خیلی جالب بود که داریوش داشتیم آهنگی رو با هم دیگه کار میکردیم. من تو استرالیا تو استودیو هستم، ایشون تو آمریکا تو استودیو. کاری بود که تو همون 2 سال 3 سال پیش تو این شلوغیایی که تو این جنبشی که وجود اومد به نام بیگانه در ایران است. بیگانه در ایران ترانه از معینی کرمانشاهی. برگیر گریبانش زین خاک برونش کن، این اصل و تو این ایران، این اسب و تو این میدان. برگیر گریبانش زین خاک برونش کن، این اصل و تو این ایران، این اسب و تو این میدان. با توسن آزادی سرکشت جنونش کن، بیگانه در ایران است، بیگانه در ایران.
تو پیرو زرتشتی از کوروش و آن پشتی، برخیز به پای خود زین بیش زبونش کن. بعد من دیدم یکی دو نفر دیگه اونجا نشستن. یکی از اون دوستان کوجی بود که کار ویدیو انجام میده. بعد دیگه خانم دیگه بود. من دیدم داره میپرسه از ایشون که خب اینجا رو فکر میکنی با چه صدایی بکنم؟ گفتم چیه؟ بعد اینکه داستان تموم شد با داریوش کردن، گفت ایشون آموزگار صدای من هستن. و من برگشتم بهش گفتم آفرین که تو الانم با این سنت داری با آموزگار کار میکنی. هفته‌ای 2 روز ایشون آموزگار میبینه و داره در پیش آموزگار فنون خوندن رو فرا میگیره. و بعد یه بار دیگه با هم داشتیم گپ میزدیم، بهش تلفن زدم، اکثرا ما تصویری با هم گپ میزنیم. دیدم تو ماشین نشسته. گفتم تو ماشین چیکار میکنی؟ گفت داوود به به بیا نگاه کن کنار دریا هستم. بعد گفتم خب چیکار داری میکنی؟ گفت پیچی با آموزگار ورزشم بودم. ایشون در هفته 2 روز با آموزگار صدا هستن و 3 روز 4 روزم به تندرستیش میرسه که میره کنار دریا و در اونجا آموزگارش براش اون تمرینایی که وجود داره میده. اینی که خیلی چیزا رو مردم آگاه نیستن از کسایی که در کار هنری هستن. کارهایی که من با شاهرخ انجام دادم همه هم باز کارهایی بودش که چالش درش بود. الان هم داریم یکی دو تا پروژه بسیار بزرگ کار میکنیم که هم حماسی است و هم میهنی هستش برای اونایی که هنوز داریوش رو نمیشناسن و شروع کردن هجویات گفتن. و جالب اینجاست که از قدیم گفتن آتیشی که زود شعله ور میشه زودم میخوابه. اومدن شمشیر کشیدن، تیراندازی کردن، بعد دیدیم بعد از 1 هفته همه چی تموم شد رفتش. در مورد این سخنی که داریوش در برنامهش گفته بود، بدونین که برن فراگیری کنن، برن یاد بگیرن این چی بوده، برای چی اینو گفته، شروع کردن این کار رو انجام دادن. اینی که نمیره جایی. جون یه لحظه اجازه بده، چون الان میخوایم وارد مقوله سیاست بشیم. من تو برنامه هفته گذشته شما گفتی که این تلویزیون ها مثلا بهونه می آوردن که کلیمی ها میبینن و نمیذارن. مثلا من اینجا با رکابی نشستم، الان دیگه به ما ادورتایز نمیدن. ولی من تجربه که خودم از همین واشنگتن در تلویزیون رنگارنگ داشتم، بعد حتی در صدای آمریکا رفتم. صدای آمریکاست که اسمش مال دولت آمریکا داره پولشو میده. و بعداً تجربه پیدا کردم با کار کردن با چند تلویزیون لس آنجلسی. من تو حالا زمینه کار خودم، من موقع برنامه اپوزیت رو میساختم که برنامه طنز سیاسی بود و بیشترم یعنی تمامش راجع به آخوندها و کار آخوندها بود در ایران. و بعد متوجه شدم که یه جورایی اراده‌ای وجود داره برای اینکه مثلا اینجور برنامه ساخته نشه یا پخش نشه و اینو دیگه نمیشه انداخت کردن کلیمی ها. این دیگه جمهوری اسلامی، یعنی در صدای آمریکا کلیمی ها نیستن، جمهوری اسلامی نشسته. نه اینکه جمهوری اسلامی نشسته باشه، اون کسانی که جمهوری اسلامی سر کار آوردن از همونجا مواظب بشن. یعنی در صدای آمریکا هم اخبار به نفع جمهوری اسلامی پخش میشد. و این بود که حالا این پیش زمینه رو فقط گفتم به صورت درددلی. حالا مثلا داستان فرش فروشی که تمام تلویزیون‌های لس آنجلسی دیدی که اینا همه فرش فروشی میکردن و من در واشنگتن که بودم در تلویزیون رنگارنگ مستقیم تمام فرش فروشی فرشایی که میمد یا مستقیم یا غیر مستقیم به خود وزارت اطلاعات، یعنی مستقیم وزارت اطلاعات داشت فرش می‌کرد و اینجوری پول میرسوندن، تغذیه میکردن اون تلویزیون رنگارنگ. حالا از این بگذریم میرسیم به جناب آقای داریوش که در کنسرتشون 2
2 بار 2 تا مطلب رو گفتن و این خیلی حساسیت به وجود آورد دیگه. یکی گفتن که سربازان تو کلیپشتیشون آزادی نمیگذارن که به نظر من حرف درستی هست، ولی خب متاسفانه این حرف زمانی ابراهیم یزدی زده بود و ابراهیم یزدی هم آدم بسیار منفوری است به خاطر اتفاقات سال 57 و اون کسانی که نقد کردن داریوش رو به خاطر این بود که اون حرف زده. این حالا قسمت اول. قسمت دوم گفتن که نه شاه نه شیخ. ببین این فریز نه شاه نه شیخ مشخصا یکی از شعارهای مجاهدین خلقه که بسیار گروه منفوری است در انظار عمومی مردم ایران. بعدش میاد از این گروه، از رهبرانش، از کارهایی که این گروه کردن، واقعا چیز کارنامه قابل دفاعی ندارن، واقعا ندارن. یعنی من حاضرم هر کدوم از اعضای مجاهدین خلق خواستم بیان اینجا بشینن با هم مناظره کنیم و کارنامه این گروه با هم به ورق بزنیم. یعنی میخوام بگم یه دلیلی داره که مردم منفوره براشون و این بلافاصله تداعی کرد اون شعار مجاهدین رو. و البته اینم بگم به هر حال آقای داریوش در دوره شاه موزیک میساختن، کنسرت میذاشتن، آزاد بودن که حداقل کار موسیقیشون انجام بدن، ولی در دوره شیخ که نبودن، این آزادی نداشتن، مجبور شدن. پس شاه و شیخ فرق دارن با هم، ما نمیتونیم شاه و شیخ رو بذاریم کنار هم دیگه. این به هر حال نقدی که من خودم دارم به کسانی که از این شعار استفاده میکنن راجع به مقایسه شاه و شیخ. و اما برگردیم به این و اما واکنش هایی که بهش داده شد، خب واکنش های غیر منصفانه بود به نظر منم. من عنوان یه ناظر بی‌طرف میگم خیلی واکنش های سختی بود، خیلی واکنش های شدیدی بود. حالا به هر حال داریوش بسیاری از اشعار حماسی خیلی قشنگی، آهنگای خیلی قشنگ سیاسی خونده که همه ما باهاش خاطره داریم، همه مردم ایران با اون آهنگا خاطره دارن. آهنگایی که سیاسی بودن، انگیزه ایجاد میکردن در بین نیروهای سیاسی و به فکر وادارشون میکردن. حالا میشنم بقیه صحبت شما رو. ببینید من یکی از نظریات دوستان شما رو که برنامه شما رو میبینن رو دیدم توی یوتیوب که گفته بودن سپاسگزار افشین جان و سپاس از داوود که اومدن و برنامه، ولی خواهش میکنم بهشون بگین که وارد سیاست نشن، بذارن سیاست و ما کارمون رو بکنیم، ایشون کار موزیکشون انجام بدن. این رو من باید بهتون میگم، یک هنرمند یا هنرمند درست کارش اینه که پیام برسونه به مردم. کارش فقط آهنگای من بودم و مامانم اینا نیستش. کارش فقط روزخونی نیستش که عشق من رفتی من دلم تنگ شد و این. هنرمندی که سیاسی نباشه هنرمند نیستش. سیاسی یعنی چی؟ من حالا میگن سیاسی، میگیم اجتماعی، میگیم مردمی. هنرمند مردمی. هنرمند باید اون چیزی که حس میکنه اون رو به مردم بگه. این نظر مردم هستش که این رو قبول بکنن یا قبول نکنن. نگین هنرمند نباید در سیاست. هر هنرمندی یا هر کسی که تو موزیک هستش نباید وارد بشه، باید آگاه باشه از کاری که داره میکنه. داریوش ناآگاهانه هیچ کاری رو انجام نمیده. من ناگاهانه هیچ کاری رو انجام نمیدم. باید من هدفم این باشه که مردمم رو آگاه بکنم. خیلی از کسان دیگه من دیدم در کنار من که به من میگن یه چیزی رو گذاشتم، میگم نگاه کن، میگم نه داوود من وارد سیاست نمیشم، من مذهبم اجازه نمیده وارد سیاست بشم. نه عزیزم، شما سیاسی هستی به خاطر اینکه این رژیم رو قبول نکردی و از ایران خارج شدی. این یعنی اینکه شما مخالف با این گروه هستی، اپوزیسیون هستی، یعنی سیاسی هستی. نریم پشت سنگرها قایم بشین و نامتون میشه چی؟ چریک های پناهنده.
که بری قایم بشی این کار انجام. این در مورد این دوست عزیزمون که گفته بودن نظر بدید. اگر آگاهی نداری نه در موردش نباید گپ بزنید. داریوش اگر میاد یک گپی رو میزنه، جالب اینجاست در مورد همین شاه و شیخ، یکی از کسانی که طرفدار داریوش هستن و به نظر میاد آدمی خردمندی هستن، یک ویدیو درست کردم، مثل که من برای شما فرستادم این ویدیو رو. در مورد اون کلمه شیخ و شاه، شاید این از بی اطلاعی ماست که ما نمیدونیم که اولین بار شیخ و شاه و شحنه این کلمه از دهان فرخی یزدی در آمد در شعری. اما فرخی یزدی با قرار دادن شیخ و شاه میگوید شاه و شیخ و شحنه درس یک مدرسه خواندند، قیل و قال و جنگشان هم از ره نیرنگ بود. لطفاً وقتی آگاهی به مطلبی نداریم اون رو تکرار نکنیم. و دو اینکه ما اگه داریم در مورد دموکراسی داریم گپ میزنیم، هر کسی، هر هنرمندی، هر خواننده، هر نوازنده، هر جانداری اجازه داره اون چیزی که خودش در بینش خودش هستش و در موردش میاندیشه اون رو بگه. اگر شما مخالف هستی مخالف باش. مگر خود آقای رضا پهلوی نمیگه دموکراسی کامل؟ مگر این رو نگفتن؟ این دموکراسی عزیزم. ما باید فرا بگیریم که به هم دیگه احترام بذاریم راجع به گپ هایی که داریم میذاریم. درست شاه و شیخ با هم دیگه هیچ ربطی ندارن، اما باید بریم فرا بگیریم، یاد بگیریم این از کجا اومده. خود مجاهدین این رو از کجا آوردن؟ برای چی دارن میگن؟ از کجا در اومده؟ 99% از این کسانی که تو ایران هستن برمیگردن میگن که این 57 ها. خب 57 ها منظورتون کیه؟ من دیدم دختر اومده شماها بودین، شماها کردین. 50 عزیزم پدر مادر تو هم جزو همون 57 ها بودن که دارید. اگر در مورد این که 50 اصلا این 57 از کجا در اومده؟ این ساخت و پرداخته جمهوری تروریستی اسلامی ایرانه. این 57 چرا از همون روز یکم اینا فرا گرفتن که مردم رو چجوری به جون هم دیگه بندازن؟ 57 در مورد سینما رکس، اونم یه داستان دیگه که هیچ وقت نگفتن. اینو انداختن تو دهن مردم. اونجایی هم که من آگاه هستم یکمین بار، نخستین بار شما اومدی اینو در تلویزیون گفتی در مورد 57 یاری میخوایی بذاریم من بهتون معرفی بکنم. اون عده از 57 یاری که من میشناسم بریم بر علیه اونا شما شمشیر برداریم، نه بر علیه داریوش. 57 اون زمان ما رسانه‌های مجازی نداشتیم، سوشال میدیای وجود نداشت. کیا بودن سوشال میدیای ما، رسانه‌های مجازی؟ جبهه ملی، آقای بازرگان، آقای داریوش فروخر. بعد میایم از این ور کسانی که تو کار هنری بودن، احمد شاملو، توده‌ای بزرگ و بی سواد بزرگ که برمیگرده موسیقی اصیل ایرانی رو رد میکنه، میگه موسیقی اصیل ایرانی چیزی نیست بی خوده. احمد شاملو میاد فردوسی رو رد میکنه، میگه فردوسی آشغاله. اینا 57 هایی که بر ضد حکومت بلند شدن و مردم رو خواستن آگاه کنن. بعد میاییم به مزاحمین خلق میرسیم، بعد به چریک‌های فدایی خلق میرسیم، بعد به گروه کمونیست‌ها میرسیم و اون عده 57 های دیگه‌ای که در مورد مردم داریم گپ میزنیم کسانی هستن که هر رژیم که در دنیا وجوده، هر رژیم دیکتاتوری بیشتر از 5 تا 10% طرفدار نداره. در اون شوروی به اون گندگی دیدیم که چجوری فرو ریختش. 4 میلیون بیشتر در ایران بلند نشدن بر علیه شاه شلوغ کنن. شعارشون چی بود؟
مرگ بر شاه. اومدی بگی شاه چه؟ اگر نظر منو در مورد شاه و رضا شاه بپرسین، حالا کار نداریم بحث میکنن که انگلیس ها این آوردن اون آوردن، من رضا شاه و محمد رضا شاه رو کمتر از کوروش نمیبینم. کارهایی که نمیشه مقایسه کرد، کارهایی که کوروش در اون زمان کرد برای ایران و کارهایی که محمد رضا شاه و پدرش رضا شاه برای ایران انجام دادن، شما نمیتونید منکر این داستان ها بشی. حالا اگر آمریکا بهش کمک کرده، انگلیس کمک کرده، مردمش ایران رو نجات داده. این بیاین برین دنبال 57 هایی که مثل آقای شهریار قنبری، مثل آقای منفردزاده که هنوزم که هنوزه دارن میگن جمهوری رو نمیخوان، شاه هم نمیخوان، باید یه چیزی دموکراسی باشه. شماها بعدش میان تو تلویزیون میگن ما گفتیم اشتباه کردیم. نگین ما اشتباه کردیم آقای شهریار قنبری، آقای منفردزاده، نگین ما اشتباه کردیم، بگین من اشتباه کردم. شما نمیتونی برید بعدش یه بمب بندازید توی کشوری بگی او ما داشتیم از اونجا رد میشدیم اشتباهی ما ببخشید بمب انداختیم ما اشتباه کردیم. شما بمب اتم انداختی تو ایران اون زمانی که این کارا انجام شده و بعدش الان هم که هنوز اونجا نشستین داریم میگین ما اشتباه. نه، من اشتباه کردم، نه ما. مسعود امیری اشتباهات بسیار بزرگی کرده در ایران. اون زمان رهایی رو نوشت که معلوم بود یه کار سیاسی هستش. خمینی داشت میومد برای آقا داره میاد بیاین دستشو ببوسین اینش. اما زمانی که اومد گفت من اشتباه کردم، این رو به گردن گرفت. باز هم من این اشتباهات قبول نمی کنم. حتی میرم از نزدیکترین آدمای خودم، پسرخاله خودم که در عضو گروه کمونیستا بودن، اینها الان کجا هستن؟ آقای رضا نابل، نمیدونم آقای جزنی، داوود جزنی، آقای اینها که میخواستن شاه را از بین ببرن، دموکراسی میگفتن بخوام بیاریم تو ایران، الان کجا زندگی میکنن؟ در کشور سوئد، در کشور فنلاند، در کشورهای امپریالیست دارن زندگی میکنن، از دولت هم تازه دارن کمک میگیرن. برین دنبال اینا، دنبال کسی نگردین که همیشه برای میهنش یه کاری رو خونده، پاش وایستاده در موردش سخنرانی میکنه. برین دنبال آقای عارف که من بهش میگم آیت الله عارف، میره برای مجاهدین برنامه اجرا میکنه با پولهای کلون. برین دنبال اونایی که میرن در عربستان برنامه اجرا میکنن برای عرب ها، برای مجاهدین برنامه اجرا کردن که نمونه اینا. من هیچ واهمه و ترسی از این آدما ندارم که بگم الان نامشون رو میگم. اگرم گفتم نگفتم چند تا نام رو، به خاطر اینکه باید مدرک داشته باشین. اینها مدرک، همه میدونن این آدما رفتن برای مجاهدین برنامه اجرا کردن. اما در مورد داریوش، اگر شما به عنوان اپوزیسیون که از پای منقل 99%تون بلند میشین، میشینین پای تلویزیون عربده میزنین، جیغ میکشین، به داریوش پرخاش میکنین، اینو بهتون بگم که داریوش الان میتونه در آمریکا همه شما رو سو بکنه. به عنوان چی؟ تهمت زدن، defamation. برای من این کار رو یک کسی در استرالیا انجام داد، تا آخرش هم رفتم داشتم میبردم و میتونست بره زندان. مادرش و یه عده از ایرانیا اومدن التماس که اینو ولش کن، بذار، این مغزن قاطیه. نه یا این جلوی تلویزیون بشینین جیغ بزنین بگین اون این آقای رضا. شما همه چسبیدین، خودتون میخوان نامتون رو بچسبونین به رضا پهلوی. آقای رضا پهلوی در سخنرانیاش 100 بار گفته آقا منو هول ندین، من میگم من میام با شما میریم ایران، اون زمان انتخابات میذاریم. اگر دموکراسی اینه پس اجازه بدین داریوش، داوود اردلان، آقای افشین، آقای ایکس بیان حرفشون رو بزنن. تمام کسانی که اومدن جیغ و داد کردن بر علیه داریوش
کسانی بودن که 99%شون یا از دولت جمهوری اسلامی دارن پول میگیرن، یا کسایی هستن که همون کمونیست هستن، یا کسایی هستن که بهتون گفتم شاه اللهی. من به اینا میگم شاه اللهی به خاطر اینکه فقط مغزشون رو گذاشتن. براشون احترام قائلم برای اینکه اعتقاد دارم به اون یه نفر، با اون یه نفر. آقا این یه نفر اگر نتونست این کار رو انجام بده، آیا ما نمیتونیم کسی دیگر داشته باشیم به نام شاه؟ همه افتادن تو باطلاق، همه دارن فریاد میزنن. یه شاخه مونده که آقای رضا پهلوی، همه آویزون این شاخه شدن. عزیزم اجازه بدین کارشون انجام بده. ایشون سیاستمدار بسیار خوبی هستن و من به ایشون رأی خواهم داد و دادم، برای اینکه میهن ما الان به ایشون احتیاج داریم. ولی ایشون رهبر نیستن. رهبر بوده امروز ما رهبر نداریم در دنیا. هیچ کسی، هیچ کدوم از این کسانی که سر کار هستن رهبر نیستن، سیاستمدار هستن. همونطور که در استرالیا میبینیم که یه کسی که حقوق خونده یا نمیدونم اکانتنت دولت بوده اومده رئیس جمهور شده. بس اینا رو بذارین کنار، به جای اینکه فریاد بذارین، جیغ بزنین داریوش این، چرا نمیرین در مورد آقای منصور و آقای اندی که 2 سال پیش رفتن برنامه اجرا کردن در لندن و کانادا برای این بچهای این ملاها، بعدش اومدن گفتن ما نمیدونستیم. و چه چیزی رو میدونی شما؟ فقط پول برین دنبال این آدما. یا اون شخصی که چند تا خواننده شما میشناسین، افشین جان، رفتن ایران و برگشتن، اجازه بهشون دادن برن تو ایران و اجازه دادن خارج بشن بدون چیز. چند تا رو میشناسین شما؟ 2-3 تاشو من میدونم، حالا شاید بیشتر هم باشن. آقایی که میتونه بره ایران ساز بزنه و آواز بخونه، یکی از دوستان بسیار خوب آقای ظریفه که در نایاک برنامه اجرا کرده و در برنامه‌های خصوصی ایشون برنامه اجرا کردن. اینو یک بار یه شخصی اومد که در همون رده نایاک بود و از دوستان ظریف بود، از زنش در اومد گفت بعد فوری هم این ویدیو پاک شد. اینم اسم نمیبریم به خاطر اینکه دفیمیشن. یه نشونی میتونیم بدیم کوچولو، فقط یه نشونی بدیم. آواز میخونن و ساز میزنن. بله ساز میزنن. و تو این شلوغ پلوغی ها یک بار نیومدن در مورد ایران. چند تا از این خواننده ها رو شما میشناسین؟ چند تا از آهنگسازا رو میشناسین به جز مرتضی، داریوش، ابی و مسعود امینی؟ خب اینایی که من میدونم، اینها همیشه اومدن در مورد گستاخی هایی که جمهوری اسلامی داره میکنه به مردم. بیشتر از همه کی بوده؟ از نظر رسانه‌های مجازی مرتضی بوده، از نظر روی استیج داریوش بوده. بقیه همین سوک سوک میکنن برمیگردن میرن، سوک سوک میکنن میرن. من مادرم فکر نمی‌کنی اینم به خاطر نفوذ همون آدمایی که تو نفوذ دارن روی موسیقی و کلا این صنعت موسیقی، فکر نمی‌کنی دلیلش اونها هستن؟ وقتی میان میشینن جلوی تلویزیون، بله، نه کنسرت گذارا نیستن. وقتی که آقای خواننده که میاد میشینه میگه من خیلی دوست دارم برم ایران، من میخوام آخر عمرم در ایران باشه، اونجا زندگی کنم اگر میشه. این یعنی داره چیکار میکنه؟ تقاضا میکنه از دولت جمهوری اسلامی ایران که به من اجازه بدیم بیام اونجا. لاس میزنن اینا با جمهوری اسلامی و از این نگران هستن که 90% الان کنسرت گذارها، من میتونم تو استرالیا بگم تو این 2 سال گذشته انقدر کنسرت گذار پیدا شده و پولهای کلان دارن میریزن، گوگوشو دارن میارن، دارن بیژن مرتضوی رو میارن تو اپرا هاست که شما باید 1 سال بشینی بری تو اپرا هاست، بری اون تو دربیه $400,000 باید پول بدی. اینها میان برین دنبال این آدما. چرا دنبال داریوش میان؟ یک، اینکه اونایی که توی لس آنجلس هستن و دارن میخونن میخوان هرچی زودتر داریوش از بین بره و بتونن بیشتر اینا خودشون رو جلوه بکنن و پول در بیارن. حسادت، یک حسادت. 2 اینکه
چرا نمیان برن دنبال نامهای کوچیک، دنبال اینایی که من گفتم یخه اینا رو بچسبن؟ برای اینکه زود از بین میره. داریوش نامش از همه اینا بلندتره. کسی که میاد میشینه تو تلویزیون با عنوان اپوزیسیون جیغ و داد میکنه، میدونه که از این طریق میتونه شنونده و بیننده بیشتری جلب بکنه. اینها اپوزیسیون ها کسایی هستن که من میگم آقا 10,000 تا تماشاچی داری، 5,000 تا تماشاچی داری، شما مگه اپوزیسیون نیستید؟ مگه مخالف این دولت نیستی؟ با عنوان یک کسی که رهبر اون آدمایی هستی که تو رو میشناسن تو تلویزیونه، بیا بگو دوستان، اونایی که طرفدار رضا پهلوی هستن و دموکراسی هستن و منو دوست دارن و دنبال رو من هستن، بیاین همگی بریم تو مرز ایران، بریم وارد ایران بشیم. شما فکر نمی‌کنین این بهترین کاره به جای اینکه بیاین بشینی جیغ بزنی از اون ور این ور پول مردم بگیری بیا برشین؟ نمونهش هم هست دیگه، شهرام و همایونه، این پسر بچه سوسوله که امید یه روز داره در مورد جمهوری اسلامی گپ میزنه، یه روز در مورد رضا پهلوی گپ میزنه، طرفدارش میشه، یه روز مجاهد. اینها هستش که من رو فراری داد از لس آنجلس بیام اینجا. اما با نام آدم ها بازی نکنین برای اینکه عقده های خودتون رو خالی بکنین و گفتگوهایی که میخواین بکنین طرفدار بیشتری برای خودتون داشته باشین. من چند تا نکته رو میخواستم بگم. یکی راجبه مطلب اولی که گفتی سیاسی نیستم. به نظر من یعنی الان خب خیلی از مردم متوجه شدن که این اوج بی‌مسئولیتیه که شما بگی من سیاسی نیستم. شما سیاسی هستی، چه بخوای وقتی با جمهوری اسلامی هستی شما عافیت طلب هستی، بعد بگی من عافیت طلب هستم، نمیخوام حرف سیاسی بزنم، یا چریکای پناهگاه، یعنی میخوای فرار کنی. یعنی ببین شما مخصوصا یه هنرمند زیر جمهوری اسلامی که این هم محدودیت درست میکنه برای هنر، باید سیاسی باشه. هنرمند باید باشه، اصلا این مسئولیت پذیریشه، باید باشه، نمیتونه نباشه. و هر کدوم از ما هم به هر حال حق داریم نقطه نظر سیاسی داشته باشیم، حرفمون بزنیم. خب تک تک ما هستیم که افکار عمومی جامعه رو میسازیم. بنابراین من سیاسی نیستم یا این نباید حرف سیاسی بزنه، این به نظر منم حرف بی ربطی است. مخصوصا کسی که توی جریان یک کاری هست، یک کار هنری، یک کاری که اثر میذاره رو مردم، باید سیاسی باشه. به نظر من باید یه دیدگاه سیاسی داشته باشه. این از این. راجع به 57 ها که گفتی، ببین اینو من یه زمانی توی گروه توییتری نوشتم و بعداً اونا برداشتن و بردن یه جور دیگه معنی کردن. ببین من منظورم از 57 ها اون نسلیه که متعلق به همون انقلاب 57 است و خیلی مطلق گراست، یعنی سفید و سیاه قضیه و فکرش هم عوض نمیشه. یعنی اون آدما رو شما مثلا میبینی بعد 40 سال هنوز همون جوری فکر میکنن، با همون در همون چارچوب، نمیتونه رشد کنه این که بتونن خارج. نه اینکه همشون اینجوری باشن، اما یه عده‌ایشون اینجوری هن. مخصوصا یه عده‌ایشون که دارن فعالیت سیاسی میکنن. و در مورد فعالان سیاسی من خب به خاطر این برنامه‌ای که ساختم خیلی با گروه‌های مختلف سیاسی آشنا شدم از نزدیک و متوجه شدم که بیشتر فعالین سیاسی، بیشترشون، نمیگم همشون، بیشتر فعالین سیاسی ما، متاسفم که اینو میگم، کوچیک و بزرگشون، یعنی از جوون و پیرشون، متاسفانه بعد اینو بگم که بیسواد از نظر شناخت ایران، شناخت تاریخ ایران، فرهنگ ایران. ببین شما تو تاریخ ندونی سیاست رو نمیفهمی، باید تاریخ بدونی. و من 4 تا سوال تاریخی ازشون میکنم بلد نیستن، نمیدونن و اطلاعات ناقص دارن، اطلاعاتشون از چند تا مستند گرفتن. خب این نمیشه. بعد موقع میان دایره، یعنی میخوان پرچم فعالیت سیاسی دستشون بگیرن که بیارن جلوی صفم وایسن. بابا وایسا یه ذره یاد بگیر اول. به نظر من این یکی از ضعف‌های فعالین سیاسی ما هست. فعالینی که من تجربه کردم، از نزدیک دیدم، خیلیشون رو نمیگم همشون، ولی یه تعداد زیادیشون. حالا من مثل شما نمیگم 99%، ولی من به جرئت میگم بیشتر از 60%، 70%شون اینجوری هم، کسایی که من دیدم.
و در مورد کار اپوزیسیون، ببین اپوزیسیون منظور مخالفین جمهوری اسلامی، یعنی حالا اونایی که به صورت شبکه‌ای کار میکنن یا تنهایی دارن کار میکنن، خیلی کارا میشد کرد. یعنی جمهوری اسلامی الان پشت در خونه ماست تو آمریکا، نه بیرون. یعنی وقتی جمهوری اسلامی ما آدماشو توی این راهروهای کنگره و سنای آمریکا میبینیم، خب این به خاطر اینکه ما کاری نمیکنیم. این مخالفین سیاسی کارشون درست انجام نمیدن که این انقدر راحت آزادانه میتونه از یه حکومت جنایتکار، یه حکومتی که همه جور جنایتی انجام داده و انجام میده، هر چی که بگی، از تجارت مواد مخدر تا تجارت آدم تا آدم کشی تا تجارت اعضای بدن، هر جور کثافتکاری که بگی اینا انجام میدن و میان از این حکومت دفاع میکنن. ببین همین بچه های اینا، همین انگلزاده ها که گفتی منصور و اندی رفتن براشون خوندن در لندن، همین ها میلیاردها دلار پولهای دزدی از مردم ایران دارن میارن بیرون، در همین آمریکا، در همین کانادا، اروپا فرود میاد این پولها. خب هیچ گروهی نیست در این فعالین سیاسی که بره دنبال اینا رو در بیاره، افشاشون کنه، فقط افشاشون کنه. اصلا نمیگم مثلا بره حتی پرونده حقوقی درست کنه که بخواد این پولا رو، نه، فقط افشا بشن. اینا افشا بشن یعنی باعث میشه پول کمتری بیاد بیرون، یعنی حواسشون جمع کنن، موی دماغشون میشه. یعنی این به نظرم مبارزه با جمهوری اسلامیه، موثرترین مبارزه با جمهوری اسلامیه که فقط این آدما افشا بشن. این پولایی که میاد بیرون موقع دست همین کنسرت‌گذارا هم بسته میشه. یعنی میبینی که چجوری رد این پولها میرسه به تلویزیون ها، میرسه به کنسرت‌گذارا و خیلی یعنی میخوام بگم کار مؤثر این چیزاست. لازم هم نیست بلندشن به لب مرزه، همین کارهای ساده وقت میخواد و برنامه ریزی میخواد که انجام نمیشه. متأسفانه دلیلش هم به نظر من اون رو گفتم به خاطر اینکه اگر واقعا میخوایم کاری بکنیم، اما یک چیزی رو باید اینجا در نظر بگیریم که اگر میخوایم مبارزه بکنیم با این رژیم پلید، ما باید پاکسازی رو در خارج از ایران انجام بدیم. پاکسازی باید انجام بشه، این آدم ها رو بشناسیم و وقتی که هر چقدر بیشتر این آدم ها رو شناخته شدهش، اینها رو دستشون بند میشه. یعنی آدمایی که اینا میفرستن، کنسرت‌گذار، لابیست، اینه اینها رو باید جلوشون رو گرفت. با رفتن به دولت فشار آوردن، نمیدونم این کارا رو کردن. اما یک چیز بسیار مهمی هستش که این اپوزیسیون و 90% اکثریت، من حالا میخوام بگم بیشتر، واقع بر این نیستن که خامنه‌ای، جو بایدن، تمام این رهبرایی که در دنیا هستن، اینها هیچ کاره هستن. اینها یک مجری هستن. مجری، نگین انگلیس، نگین آمریکا این کار کرد، نه، اینها تمامشون مدیرانشون گروه ایلومیناتیس هست، فریمیسن ها هستن. برین دنبال اینا، برین اینایی که دارن دنیا رو میچرخونن، راتشالز فامیلی، راکفلر فامیلی، از شاید خدمتون ونگارد، مؤسسه ونگارد، مؤسسه بلک راک، اینا هستن دارن دنیا رو میچرخونن. اینا به شما میگن که رئیس جمهور کی باشه، شاه کی باشه، فلانی کی باشه. بقیه نوکرهای اینا هستن. بایدن و هر کدوم اینا که داریم در موردشون گپ میزنیم الان، اینها هستن که کنترل میکنن. شما لوگوهایی که نشانه های تلویزیون و رادیوهایی که در ایران هستش نگاه کنی، هم 90% چشم هستش. چشم مال کی هستش؟ این چشم مال ایلومیناتیاس و فریمیسن هستش. برین دنبال گذشته ببینین اینا از کجا شروع شده، آغاز شده. دنبال اینا برین، نه اینکه بیان بشینیم بگید بایدن این کار کرد، خمینی این کار کرد، خامنه‌ای این کار. بله، اینا دستور گیرنده هستن و اجرا کننده هستن. از اینها بریم بیرون. الان بهشون، به این اپوزیسیون ها، به 10 نفرشون بگین که آقا شما آگاهی از ایلومیناتیز و فریمیسن ها دارین و میدونین اینا از کجا میان. مرکز تمام این کسایی که تروریست میشن و رهبر تروریستا میشن توی لندنه. شما برین نگاه بکنین ببینین که
بودهیست دارن اونجا چیز میکنن، بهش یاد میدن که چی کار باید بکنی. اون روحانی از کجا مدرک دکترا گرفتی؟ تو از کجا؟ از اسکاتلند مدرک دکترای اسلام گرفتی، از لندن گرفتی. و جالب اینجاست که فوش میدن به غرب و بعدش تا مریض میشن توی انگلیس هستن. همیشه میگن ماشینی که خریدی، مرسدس بنز خریدی، نمیدونم فلان چیز خریدی، باید ببری کمپانیش. اینا تموم روغن سوزی میافتن میرن تو کمپانیشون. برین دنبال اینها، دنبال این نباشین که بایدن چیکار کرد، خامنه‌ای چیکار. ایلومیناتیس، فریمیسنز، این خانواده. هر وقت رفتین اینا رو فرا گرفتین اون وقت بیاین گپ بزنید. درسته. بعد حالا به طور ساده تر من بگم، حالا چیزی که من خودم تجربه کردم اینه که رد پول رو باید بگیریم دیگه. به خاطر اینکه تمام این اتفاقات وحشتناکی که میفته تو دنیا یه عده‌ای دارن پول در میارن، همین رد پول رو بگیریم میرسیم خود به خودمون. در مورد چشم که گفتی، چون لوگوی اپوزیت هم اون تصویر پشت که پشت تمام این صفحات وال اپوزیت، حالا چه در یوتیوب، چه در توییتر، چه فیسبوک، این ور همین چشم هست که چشم خودم هست و خودم عکس گرفتم. و منظور من از گذاشتن این چشمه این بود که یعنی من دارم نگاه میکنم، چشم بازه دارم نگاه میکنم مثلا. من در مورد من منظورم این منظور داشتم گذاشتم. خواستم فقط اینو بگم که نه، برای اینکه میان الان این پایین این دوستانمون مینویسن. بندم عکس گرفتم، ویولون برات فرستادم، فکر کنم تو ویولون هم هستش، ویولون الکترونیک بغلاش بازه، چشممو گذاشتم. یعنی دید یک هنرمند از طرف سازش. اما من دارم در مورد جاهایی که سرزمین ها رو دارن کنترل میکنن، دولت ها رو دارن میگن. پس نشینیم همش سینه بزنیم بگیم این کرد اون کرد. اینا همه بازیه، اینا همه یک فیلم سینماییه که درست شده. خانواده راتچایلدز 90% بانک های دنیا دست ایناست، 90% بانک های دنیا. و وزیر رو اونو اینا رو همه اینا عوض میکنن. بریم یه مقدار فراگیری کنیم در مورد اینا، در مورد آنوسیان، در مورد اشکنازیان، در مورد خزریان. بریم اینا رو یه مقدار فرا بگیریم. بعد که متوجه شدیم دیگه نمیتونیم بتوپیم به فوش بدیم به نمیدونم بایدن هیچ کار هست، یه سخنگو تموم شد رفت. بله، به هر حال برگردیم به داریوش که این واکنشی که داده شد نسبت به حالا اون صحبتی که کرده بود، که منم منتقد اون صحبتش بودم، ولی این واکنش متناسبی نبود واقعا. یعنی این خیلی بی‌انصافی بود به این شدت. منم باید همراه هستم در این زمینه و امیدوارم که هموطنمون یه مقدار، حالا ازم در ضمن بگم بیشتر اینا ارتش سایبری داریم. ما یه ارتش سایبری داریم، چند 10,000 اکانت هستن که پول میگیرن به مطلب بنویسن. حالا این چند 10,000 همشون هم هدبند یا حسین نبستن، خیلی هاشون تاج پادشاهی هم مثلا لوگوشونه و زود خاموش شد. مگه زود خاموش نشد؟ بله، یعنی میخوام بگم که اینا یه مقدار زیادش ارتش سایبریه. فقط هموطنانمون نباید جوگیر بشن با این داستان. فقط باید بایستن خودشون واقعا منصفانه نگاه کنن و نظرشون رو بدن، به دور از اون فحاشی و توهین و اینجور چیزای اتهام زنی. فقط نظرشون بدن، نقدشون رو بکنن، نقدشون رو بنویسن. ما باید یاد بگیریم متمدن بشیم که خودمون که بتونیم تمدن رو به کشورمون بیاریم، بتونیم کشورمون رو پیشرفت بدیم از این وضعیتی که هست. اول این تغییر باید در خود ما دونه دونه ما ایجاد بشه. پاکسازی. و اینم بگم که یه عادتی که ما ایرانی شرق جماعت داریم اینه که زود تصمیم میگیریم، نه زود احساساتی میشیم، زود تصمیم میگیریم، زود اجرا میکنیم، زودم پشیمون میشیم. خیلی یعنی در عرض 24 ساعت تمام اینا یهو انجام میشه و تموم میشه میره. اینه که این یاوه‌گری ها و این داستان ها
که گروه اپوزیسیون گفتی شما کی هستن و منم اونایی که میشناسم به شما گفتن دوستان اینا از پای منقل و کوکائین بلند میشن میان این حرفا رو میزنن، همونطور که خامنه‌ای و دوستانش شیشه میزنن و تریاک میزنن میان، هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. اون همامه گذاشته این که کشالوار کرواته. همین الان از این ملا بپرسی این لباسی که تو داری میپوشی برای چیه، تنها چیزی که به شما خواهند گفت اینه که پیامبر ما این لباس رو پوشیده. نمیدونن این لباس برای چیه و این لباس برای این هستش که چون جای گرمه شما باید سرتو بپوشونی، شما باید بدنتو بپوشونی تا از گرما بتونی حفظ بشی. این برای اون زمان بوده، عرب ها این کارو میکردن، لباس رسمی مذهبی نبوده. قربونتون برم. این رو ملاها برای ملاها که آگاه بشن. بله سپاسگزارم ازت داوود جان. تا گفتگوی بعدی بدرود. بدرود.